امروز کباب اردک براتون دارم. اردک جزو خوشمزه ترین گوشتاست که میتونید حالش رو ببرید وقتی که درست میکنید. خیلی هم سوال کردن چرا تو فسنجون اردک خوشمزه تر میشه؟ چون زمان پختش بالاتره، بیشتر میجوشه و بیشتر لعاب میندازه تو فسنجون و گوشت خوبی داره. کلا عاشق گوشت اردکم. بریم سراغ مواد اولیه ببینیم چی داریم. فلفل سیاه داریم، فلفل قرمز داریم، روغن مایه، زنجبیل، 2 تا بوته سیر، 1 تیکه فلفل دلمه که اینا برای باغچه خودمونه، همه ارگانیکه، و لیمو، نمک و اینم چیکن پادر به مرغ میزنن. اگه دوست داشتید آپشناله، دوست داشتید بزنید، دوست نداشتید نزنید. اینی هم که میبینید رنگ طبیعی، بهش تندوری کالا میگن. اگه خواستید تندوری کالر بهش میگن. اگه دوست داشتید میتونید از فروشگاه هندی بگیرید و این رنگ طبیعی از فلفل دلمه‌ای درست میشه، رنگ مصنوعی نیستش. پشتشو بخونید حتما باید ارگانیک باشه. این از این و یه دونه پیاز داریم و همچنین دیگه مواد اولیه سختی نداره، اما مهم اینه که سیر زیادی داره، اون بو زهمشو میگیره. حالا اولین کاری که میکنم این از پیازمون میریزم همه رو داخل میکسر. یه دونه پیازم برای اردک ها کفایت میکنه. اردک پوست ضخیمی داره و خیلی سخت مواد بهش نفوذ میکنه، به خاطر همین باید تو تمام قسمتاش ما مواد مرینیدمون رو بمالیم، هم داخل شکمش و هم بیرون. اینم از فلفل دلمه‌ای و همچنین این رنگ رو من آخر سر میریزم، یه مقداری باید دقت بکنم. اینم پودر مرغه که بهش میزنم. البته این طعمش اسموکیه، طعم اسموکی بهش میده و خوشمزه میشه. نمک، تقریبا به اندازه 2 تا قاشق. زنجبیلم، اینم از زنجبیل. اینم به همین شکل با پوست میندازم. نگرانش نباشید که چرا با پوسته و همینطور میام سراغ آب لیمو. چون قراره با رنگم کار کنم، این رنگ خیلی قویه، دستکش رو دستم کردم. الان همه تعجب میکنن جوادی دستکش دستش کرده. 1-2 تا قاشق غذاخوری هم فلفل سیاه اضافه میکنیم و همینطور به اندازه مورد دلخواهتون فلفل. من یه مقداری فلفلش رو زیاد میکنم. حالا کاری که میکنیم روغن مایه‌مون هم بهش اضافه میکنیم. خب مواد مرینیدمون آماده شد. این خیلی خوشمزه و خوشخوراک میشه. من چندین بار درستش کردم. میریم دیگه برای میکس کردنش. خب مواد مرینیدمون رو تا اینجا دیدید به این شکل در اومد. حالا میایم سراغ سیرامون. سیرارم با همین پوست اصلا مهم نیستش. سیرارم قطعش کن. اینم از سیرامون با پوست درسته میره داخل میکسر. خب این پودرمونم شروع میکنیم تو قسمت‌های مختلفش زدن و با دست ماساژ دادن. این رنگ کاملا رنگ طبیعیه و مضرم نیستش. من همیشه میگیرم و تو چند تا فیلمام هم استفاده کردم. اما باید سعی کنیم که همه رو کاملا بمالیم یه دست و خوشگل در بیادش. مواد مرینیدمون کاملا اینا رو رنگی کردم و شکم‌ها رو باز میکنم به این صورت. تو هر کدوم یه مقداری این مواد مرینید میریزم. این اونقدر قویه مواد مرینیده، بعدم خوشمزه است، خیلی خوشمزه است. حالا درست کردید خودتون تست میکنید و متوجه میشید.
این به این صورت شروع میکنم شکماشون رو پر کردن. بعد اینکه شکم‌ها رو پر کردم، مواد مرینیدمون رو روی بدنش هم میزنم، چون پوست خوشخوراک و خوشمزه‌ای خواهد داشت. این از این بس مطمئن میشیم که همه جاش کاملا آغشته شده باشه. به مدت 3 ساعت هم میذاریم تو مواد مرینید میمونه. این هم از بلالامون. بلالا رو هم میزنیم تو همین مواد مرینیده. ببینید همه جاش داخل خارج این قدرت نفوذ این مرینید هم بالا، کاملا این اردک رو تمدارش میکنه. به به. خب حالا اینا رو روش یه پلاستیک میکشم و به مدت 3 ساعت حداقل میذارم تو مواد مرینید بمونه. اما اگه شما گذاشتید یه روزم موند دیگه 100% اون چیزی که میخواید میشه. نگرانش نباشید، این مرینید جزو بهترین مرینیداست و خوشمزه، با ذائقه ایرانی هم جور در میادش. دیگه میرم تا منقلمو روشن بکنم. فقط تنها خواهشی که ازتون دارم، فاصله زغال با این یه وجب باشه. این از این زغالی هم که میریزین همه میان اولش میگن آقا ببخشید این نمیپزه، شما کرگدن هم به من بدید من میپزمش، فرق این که اردکه. اما اینو میخوام بهتون بگم، اینا یه قلقایی داره، یه لمایی داره. بعضی وقتا من خودم هم مشکل داشته باشم میرم سوال میکنم و میپرسم، پیرامونش تحقیق میکنم. این نیستش که همه چیز رو بدونم، اما بافت گوشت رو میشناسم، میزان حرارت رو میشناسم و اینکه چی کار باید بکنیم. ببینید اولین کاری که میکنید یه زغال خطی به این شکل، حالا رو زمین هم درست کردید. بعضیا میگن ما این دستگاه رو نداریم، اینو با 2 تا پایش رو میفروشن، $90 تو ایبی هستش، میتونید بخرید. بعد جنگل که میرید تو حیات خونتون هر جا، حتی تو باغچه، پایه ها رو میذارید و دقیقاً اینو علمش میکنید. بعدم اولین کاری که میکنید تا زمان 45 دقیقه اول زغال رو بازش نمی کنید. یه زغال خطی به اندازه 4 انگشت از ابتدا تا انتها میریزید. بعد دومین کاری که میکنید، دیگه حرارت رو خواستید بالا ببرید، زغالا رو اینور و اینور پر میکنید، حرارت میره بالا. پس میذاریم به این صورت خطی بمونه، حرکت بکنه. ببینید رنگش چرا عوض میشه، تغییر میکنه. حالا به روغن که افتاد بهتون نشون میدم. مواد مرینیدی هم که داخل شکمشه میبینید من دیگه در نیاوردم، میجوشه، بخار میشه، میره داخل گوشت، نفوذ میکنه. اینم از این. اینو میتونی اینجا نشون بدیم. ببینید این مواد مرینیدشه، میبینید تو شکمش. حالا اونا رو محکم بستم ولی این حالا داره ازش یه مقداری خارج میشه. فقط میخواستم که ببینید. خلال لندونم زدم، همین که حرارت به خودش بگیره دیگه همشون سفت میشه اینان چوب، دیگه حرکت هم نمیکنه. میرم حالا تا مرحله بعد و برمیگردم. خب به این مرحله که رسید، ببینید روغن اردک ها داره در میاد، روغن داره میده بیرون، یعنی من تقریبا 60% پخته شده. به این مرحله که رسید روغنش در اومد. ببینید روسوزم نشده هیچ کدومشونا، هیچ کدوم روسوز نشده، ولی خوشخوراک و ببینید دست میزنم معلومه رفته برای پختن. حالا تو این مرحله زغال زیاد میکنیم، پهنا زغالمون رو بیشتر میکنیم. میبینید به این شکل زغال پهن‌ترش میکنم. زغال خامم بندازید روی زغال پخته، هیچ مشکلی نداره. زغالایی که روش خاکستر داره میندازید، به مرور هی شعله میاد بالاتر، خودشو میگیره و حرارت بالا میره. دیگه کارمون یه کار خوب و حرفه‌ایه. این به قول معروف اسلو کوک میشه، داخلش کاملا پخته میشه، گوشتش یه مقداری چغر اردک. به خاطر همین نباید روسوزش بکنی، چون روسوزش بکنی داخلش پخته نمیشه. آخر سرم از پخته شدهش براتون فیلم میگیرم و نشون میدم.
این هم دیگه مراحل پختنش میبینید روغن داره کاملا در میاد. این آخریه ولی هنوز روغنش در نیومده، به خاطر همین زغال قسمت مهمش نگاه کنید کاملا به روغن افتاده، ولی زغال کف رو نگاه کنید هیچ زغال نیست. اما حرارت دیگه من جلوتر از این نمیرم، با همین زغال کم حرارت خیلی زیادیه چون از دو طرف بسته شده. ببینید الانم مرحله‌ایه که دیگه داره میره برای برشته شدن، کاملا مرغا داخلش پخته و روغناش داره خارج میشه. به این مرحله که رسید دیگه باید یه پوست خیلی خوشگل و قشنگ داشته باشیم، کاملا برشته شده باشه. ببینید بال مشخصه که این پخته، اما باید یه تقریبا 10 دقیقه هم صبر کنیم کاملا برشته بشه و کرسپی بشه. وقتی که خورده میشه دیگه جاییش وسط‌ها تو قسمت‌هایی که استخوان‌ها به هم دیگه متصل میشن دیگه قرمزی یا خون نباشه، ولی کلا من خودم راضی ام ازش. خب اینم از این مرغمون آماده شد و اردک معذرت می‌خوام. اردکمون ها گرما زیاد خورده بهمون. یه شکافایی هم تو سینه‌اش دادم که روغنای پوستش داخل سینه هم بره و خوشمزه ترش بکنه. البته چیزی که توی فیلم می‌بینیم با اون چیزی که میتونین استنشاق بکنین یه مقداری متفاوته. بله قبول دارم منم اینو. پیمان اونو میتونی واکنی گیرشو؟ آره. اولی رو باید از اولی همون شل بشه کافیه. اینم باز کنم. نه اون نه دیگه همه با هم میاد بیرون. آره. خب اون یکیش هم باز کن. دو تا داره. خب حالا باید اینو پوش بکنی رو به جلو بندازیم تو سینی. اول ولش کن تو سینی. حالا اونو پوشش کن رو به جلو. اینا؟ نه وایسا بشه. وایسا چیز میفته یه دقیقه وایسا. خب دیگه فکر نمی کنم بسوزونه دست تو. ها؟ فکر نمی کنم. آقا ما رو بریم اینو بذاریمش سر جاش و حداقل حرارت بمونه. خب اینم از این کاملا پخته و آماده است. او خیلی داغه. یکی میگفت یه وسیله‌ای وجود داره اسمش چنگاله، اما بعضی وقتا تو آشپزی بیرون کار نمیکنه. اینم از این و من چاقومو بیارم یه تیکه ازش امتحان کنم. اول میدیم مهمون میزنه دیگه. ببینید تیکه خوشمزه‌ای هم از پیمان برد کاره. مرسی. پیمان از دوستای قدیمی و صمیمیمه و پزشک الکساندراست. اینجا تو کلینیک الکساندرا هستش و دیگه خیلی سالم هست با هم رفیقیم. افتخار دوستی توه. نه خواهش میکنم. به جواد حرف نداره. البته هیچ وقت بد نبوده که این دفعه بگم حرف نداره. منم یه تیکه کوچیک ببینید آبداره، هنوز میبینید داخلش آبداره و خوشمزه. ببینم منم یه امتحان کنم. Marian, you have to try it. I think this is the best duck that you've ever tasted. Which part would you like? Do you want the breast or the... I would say breast would be lovely. Yeah. It looks amazing. It's beautiful. Thank you. آقا دم همتون گرم. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. What do you think? مراقب خودتون باشید. هر جای دنیا که هستید شاد و سرحال باشید. خدا نگهدار.